یالا خوبی عزیز؟ خوبی؟ قربونت عزیزم چه خبر حالت زای؟ نه بیا این طرف بیا حساب بیا این طرف یه خوش نبودم یه چند ماه هم میسن قسمت سلامی دوباره خدمت همه دوستان. امیدوارم تا این موقع اوقات دوستان امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشیم. اعتراضنامه نوشتم به دادگاه و اینکه مطمئنم این اعتراضنامه جواب میده و من از این پرونده تبرئه میشم. حالا میخوام برم لباسایی که به خواهرم دادم به شروع بیارم و اینکه متاسفانه کسی رو پیدا نکردم که بیاد ماشین لباسشویی رو نصب کنه، چون شرکتی که من اینا رو خریدار کردم گفتن کسی که این کار رو انجام میداد فعلا مرخصی رفته و شاید فردا یا پس فردا بیاد. منم گفتم اشکالی نداره و برن لباسامو بیارم، بعدش برم یک تشکی خریداری کنم. و اینچه من به چند تا از دانش آموزام هم قول دادم واسه شون جایزه ببرم، چون از لحاظ درسی پیشرفت کرده بودن. ممنون میشم تا انتهای ویدیو با من همراه باشی. بریم سمت سردشت و لباسامونو بیاریم ناز کنیم. این پاستوریز ها دا پیزیگه ناسویه شم سلام عزیزم یالا مردم حالت زای چی کنی؟ با شکست عشقت چنان رو بری؟ ها؟ ها؟ یا بری و بام بیا یا بگی نیایم نیما لباست ما داریم به آمار کتاب موزی برم کار دارم براتش از تمره بگی توی دتا میخوام برم بخون دیگه چی؟ که عاشقام سیتی گلش دل باختم سی میگلش بگو نیمای خونه نیمای خونه سیما تا بار من شهر کودک والا بخونی؟ بیا بخون تی خونی بول من بیا بری وفا بیا یا دنیا نس انگاه یک کارتی منشی خیلی نداره بودینش یا اینا من بیت ده فاکه نخوام ملا نداره بودی نه قدم امتحان داری؟ امتحان هم چی شد؟ اما سخت بید نخوندم یه چند تایی که به درد روزه امتحان صبحی؟ امتحان ارشد ارشد نیستی؟ ارشد امتحان ارشد
شب بعد لیسانس یعنی فوق لیسانس یک کافی تمویجی مدافعی در دیام است اینم بوستش خب کالا این نگم نیما هزم خدا کالا بریم باشه اینا رد بشن ما هم بریم بریم به سمت سفارش بدیم لطفاً به دکور درس نزنیم واقعا قشنگ شهر اینجا رو پرده هایی که برد یالا خوبی عزیز؟ خوبی؟ قربونت عزیزم چه خبر حالت ازای؟ چیتی؟ خوبه همون؟ قربونت عزیزم دشته 2 نفرم داریم بله آماده یا؟ آماده دارم بله یه چی نیوری یا نفره دارم؟ یکی خیلی؟ باشه اینو تازه نست شردی؟ آقا یه هم دشتک خیلی که مسئلهش که یه دشتک تمیز قشنگ بسترش بخواست کیک کن نه بیا این طرفش بیا حساب بیا این طرفش شناسی بیا شش لاخشه نه ده همینه این نی بود نازش نی بود نه نی بود نه یه دشک برزیلی که نه اینو با پشه فنری هست هیچ وقت هم میخواستن با پشه فنری هست
یه پرشده معمولیه اونو یه خود مثلا دست بخره این پپه ولی اینو فنری اینو سزاش میشه چی خود چی بود چه قیمت؟ تو اینی قابل کم نداره اونا اینا فروشیم 3 تا برسه تا 2500 قابل کم نداره کمتر حساب کن. تو اینی قابل کم اصلا نداره اصلا چی میخواد یه چی کارتون خیلی شکست اما این کارتون که میاد تو اینی نه قربونت عزیزم دست داره تو اینی داره قابل کم نداره بخواد چته اینو تازه نشد اینا تازه نقشه بله اینا زریده اینا چه مثلا زیر اون سیت پشت اینو نه خب بخیر دوباره مثلا بزنی اینا هم جلوشو بزنی با این یعنی 3 تا این داره ها 3 تا اینا این چی پشتشه یا آسر پشتشه یا آسر یا خوصی تا هونه نمار کنه هونه خدم مال خود نیست ازاره هنده بیمه تایتسنا بزن سر قشنگ دارم رابط هم ناش بخواد تو اینی جون توی مالی حسابی مثلا مال دو مثلا اینجا ها توی هم نگاست میخواد هیچ اصلا نخواست 76 72 موبایل چیز زمش کنم باید باش اما ماشین هم بیار ماشین رو تا زمش کنم باشه خواهش Hangi düşecek bu? Zeynisi içine mi? آقا این آماده شدم خیلیش میترسم بیتا باید بایدش مبارک چطور بونه دست سلام علیکم سلام آقا خوبی؟ ارادت قربان شما باش اون یه یخسال خاصه اون یه پوز آره یخسال خواهم نه قیمت ایسا قیمه اگر بالا هم بخوایید پای پوزی ندارم در خدمتم یک سال دوگلی خیلی چی؟ نه دوگلی دوگلی دستونون دوری میدونه نه حرف شما که بکنم اینو؟ بله یک سال اینو سنگه؟ قابلی 55 اینو 55 اینو خواهم در میکنی اینگاه اینو چلوه تو منه این دو مدل آخرش هم 65 دو؟ بله این ترکیه 65 بازش این نمسیه؟ نه دستشون با من دستشون با دستشون با نگویش از خنده ها؟ نبودم که ما ملازم تکنیک دادن شما داشتیم چندین چقدر؟ 55 مارک ناسیونال دارم اونا چی؟ سرچش عادیه 2 سال گارانتی داره که به نصابی هم نصیب کنید 4K اندروید اسمارت رزولوشن 8000
هم قابلیت وای فای و گوشی وصلی بوی هم شبکه مجازی مثل یوتیوب و واتساپ و اینستاگرام و فیسبوک و اینا هست. فیتش نیستش؟ نه خب با نقطه اتصال گوشی وارد بود وقتی فیترش هم خود رست شده بود و نقطه اتصال وارد بود اینه؟ یه 55 هم هست 43 هم هست یه 55 نه 55ش بهتر. بله یه 55 بوی ثانیه رای بکنی؟ اینو قابل نیست نه خیلی اینو 35 تا چند هستی؟ حالا تازه که بعد داشته همه لازم فکر کنیم آن یه خوش نقد بودم یه چند ماه هم مثلا قسمتش قیمتی که گفتم قیمت نقدش بود حالا اگر قسطری نزدیک بودیم تا یه ماه ما همون نقدی پاسم ولی اگر قسطر بخوام بیشتر بود من قسطی صاف کنیم برشی بسازش بس ما هستمش صحبت چندم داری بیم؟ این از شویدی نتاده حالا باش تا چه باید داشته باشش ماشین زان آره اگه ماشین جا نشه وانتی گیریم الیدی کتنه هم میشه میپسی با میز بستردی؟ میشه هم 3500 چند هست؟ دوست داریم اینجوری رو متاسفانه هم روز دلار داره و بالا و تورم شدید جنس یه عالیه همون میزلیدیش هم میزلیدی بزرگیه کسی 55 جواب داره سو MDF میزلیدی قشنگه میزلیدی قشیکه حالا یه پیکانوار هست اگر هم کسی رو آدرس بره با پیکانوار شانمون خواهد شناسید ولی شماره گارانتی میدونه LED نصاب باید بیان نصبش کنی که زمانتش کنی تا 2 سال زمانت داره اگر خود که نصبش کنی گارانتی ده قبولدار میبود شما گارانتی باید خود نصاب بیای داخل کارتون خوش هم حتی کیلومتر وازی کنه نصبش کنه راندازشی کنه سید Neyimizmiş fas. Na kar için onu botsas. شانس انشالله چه کاری کنی نه خوب. نه کار چقدر خیلی زنگیزیست. هرچی بیشتر بریم و ما میتونیم خرید کنیم ببینیم سر جاش خدا باید شاید ما اصلا رسیدیم نیم ولی جنابالی خیلی دوست داریم برمه با معرفتی که دوست داشتیم بریم رسیدیم حالا هرچی شد داری چرا شد در تو؟ من از اون 23 کنیشه سیت شباب هم زرکنت بیستن اما بکنم شنبه سیت شنبه خوشم باید خوشم همزه 76 70 خدمت حالا اگر نومه خون سوگیان داریم والا این پیکانوار داره فرش هست این ساده است زن فیسی شما تلفن تا بگی تابلوش یا شستید اگر دیگه همیشه هم صبح بکنید نه اگر من صبح خون میام بهترم بزنم و ماشین خود بخیر بایی شو مزیدی نیره داخل ماشین حالا کسی صبح هم بیاد امتحان بکنید اگر داخل ماشین باشه نه صبحی هم شما این نصاب بزنه حتما هم نصاب نصب چون بقیهش تمام خب صبح 500 35 تومن دیگه 38 تومن نه خب منهای 17 تومن به ما 21 و 500 هست یعنی ما باید هفت ما هفت خب باشه عزیزم بسته دارم خب بس اینجا تا یادداشت کنم اسم شریفت؟ ایمان حسین پور آقایم دار شما تلفن کن 9 ساله 3 18 35
آقا ما در خدمتتون ان شاء الله صبح بیو هم با میز لیدی باید بردار شما آقا ما رو چه ان شاء الله شما سلامت موفق شاید اولین برفه که دارم با چشمای خودم میبینم داخل شهرستان لردگان. واقعا منظره قشنگی. دوست داشتم شما هم همچین منظره رو ببینید. اصلا چی میدونم داخل کشورهای شما برف بیشتری میبارن، مخصوصا کشورهای اروپایی. دوستان حالا اینو آوردیم بالا با اینکه واقعا سنگین بود، ولی خب حالا گفتم با زور و برقی اینجا رو تمیز کنم و بعدش هم پهنش کنم و اینکه بخوابم. خب یه چیزی هم بگم دوستان بخندیم. من دفعه اول زمان که این سیم رو در آوردم به زور داشتم این کار میکردم و بعد از کلی تلاش و امتحان کردم فهمیدم این یه دکمه‌ای داره باید بزنیم و این خودش زن میشه با صورت خودکار.
مقداری حالا آب. چون داخل اون بریزا بهتره. خورشیش کجاست؟ گذاشتمش نیستش این کار. مقداری آبیشن خب فکر کنم زیاد ریختم ولی اشکال نداره. و زنجبیل چطوری باز میشه. حالا این چوبای هم که میبینیم دارچینه، چوب دارچین. بس انشالله تا 2 الی 3 ماه دیگه هم مجاگاز رو میخرم هم یخچال رو خریداری میکنیم و سعی میکنم که تا 3 ماه دیگه وسیله‌های خونه رو تکمیل کنم. دوستان حالا تا این دمنوش آماده بشه من هم برم با جوهرنمک و وایتکس جوهرنمک و وایتکس رو با هم مخلوط کنم، فکر کنم گاز کولر آزاد میشه. فقط با جوهرنمک این همون رو حالا بشورم و این چه بعد از این چه همون شستم یک دوش کوتاهی هم بگیرم و یا دمنوش رو میل کنم. ببینیم چجوری شده. چه خوش رنگ در اومده. حالا این نبات ها هم که میبینی زعفرونی هم طعم بهتری به نوشیدنی میده. سلامی دوباره خدمت همه دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب خدا رو شکر تعداد سرفام هم کاهش شدیدی پیدا کردن و کمتر اذیت میشن و این هم به خاطر راهنمایی های شماست که حالا گفتیم عسل و لیمو و اینجور چیزا رو مثلا مخلوط کنین و بخورین و واقعا تاثیر گذاشت. حالا
این دمنوش هم واقعا بسیار توی درمان تاثیر داشتن. دوست عزیزی سوال جالب پرسیده: چرا خرافات در جوامع روستایی و اشاعری رواج دارن؟ حالا بیاین قبل از اینکه به این سوال پاسخ بدیم چند نمونه از خرافات رو بررسی کنیم. خرافات مربوط به زندگی روزمره، برخی معتقدند که دیدن برخی حیوانات مثلا ذوق در هنگام صبح باعث بدشانسی میشه و این که در منطقه سردشت باور دارن اگر هنگام صبح یک الاغ ببینند، مثلا یک کار مهمی داشته باشن و یک الاغی رو ببینند، باعث خوش شانسی میشه، که واقعا جالبه. اعتقاد به این که نگاه برخی افراد میتواند باعث بیماری یا بدبختی شود. بسیاری برای مقابله با آن از مهره‌های آبی یا دعاهای خاص استفاده میکنند. دوستان شاید باورتون نشه ولی من به چشم زخم اعتقاد شدیدی پیدا کردم، چون حالا یک نفر که به چشم زخم معروف بود و کسی واقعا در امون نبود، از چشمای اون کنار هم بودیم و گفت یک تراکتوری داشت عبور میکرد، گفت عجب تراکتوری و تراکتور بسیار خوبی هستش. و موقعی برگشت دیدیم که یک تایر نداره و متاسفانه اون تراکتور تصادف کرده بود و خیلی چیزای دیگه. و این که حالا پسر داداشم هم خوشتیپه و هم زیبا، توسط یه نفر چشم زخم خورد و اون شب نتونست بخوابه. واقعا صحنه دردناکی بود. یه راهکاری که مردم منطقه سردشت دارن این که از تار و مو یا لباسهای اون فرد استفاده میکنن تا چشم زخم برطرف بشه و باطل بشه. مثلا زوری که اون شخص نفهمه، تعدادی از تارهای مو اون شخص رو با قیچی جدا میکنن و زیر پای اون شخصی که چشم خورده دود میکنن، یا حالا تکه‌ای از پیراهن اون شخص رو. در برخی از فرهنگ‌های روستایی و اشاعری بعضی روزها برای شروع کارهای مهم مانند ازدواج یا مسافرت نامناسب دانسته‌اند. مثلا روز چهارشنبه رو واسه کارهای مهم اصلا انتخاب نمی کنن و اکثر روز پنجشنبه یا جمعه رو انتخاب می کنن. خرافات پزشکی و درمانی: باور به درمانهای سنتی بدون پایه علمی، استفاده از روش‌های مانند دود کردن گیاهان خاص برای درمان بیماری‌ها یا اعتقاد به این که برخی دعاها می توانند بیماری‌ها را شفا بدهند. حالا من یک روش غیر علمی پیرزن‌ها و زن‌های مسن در منطقه رو بهتون بگم، شاید واسهتون جالب باشه. حالا کودکان و نوزادانی که مریض شدن و این مریضی حالا 1 هفته یا 10 روز طول کشیده، به سراغ این پیرزن‌ها میرن و این پیرزن‌ها دستور عملی رو بهشون میدن که واقعا عجیبه. به اون خانواده میگن یک خروس یا مرغ رو باید سر ببرین و خون اون مرغ رو به خورد اون بچه بدین. واقعا عجیبه. یا این که
وقتی پشم گوسفند جدا میشه بعد از ذبح کردن، خودشون رو یک شبانه داخل اون پوست میپوشونن تا کمردرد یا پادردشون درمون بشه. و به غیر از این، من واقعا این صحنه ها رو دیدم و عجیب بود برام و در این حال خنده دار. مرغ رو، همون خروس رو بعد از ذبح کردن همراه با پرهایی که بر بدنش داشت روی سر میذاشتن و به باور خودشون این باعث کاهش درد سردرد میشد. و خیلی از اینها که اگر مایل باشین میتونم در ویدیوهای بعدی بگم. دیگه باور به تأثیر ارواح و جنها بر سلامت. برخی مردم بیماری‌های خاصی را به وجود جنها یا نفرین نسبت می‌دهند و برای درمان به دعانویسان مراجعه می‌کنند. این هم واقعا حقیقت داره. مثلا حالا کسانی که نتونستن تار و موی پیدا کنن از چشم و زخم یا هر چیزی به دعانویس مراجعه می‌کنن تا اون چشم خوردن و اون نگاه بد رو باطل کنن. یادمه حالا همین پسر داداشم که حالا به هر دلیلی چشم خورده بود، هر کاری میکردیم و اونو به پزشک میبردیم و بیمارستان آروم نمیشد. همراه مادرم پیش یک ملای رفتیم که اهل دعا و نماز و روزه بود و با ایمان بود و گفت فلان این کودک چشم خورده و یک آیه از قرآن روی بازوش گذاشت. شاید باور نکنید ولی به دقیقه نکشیده پسر داداشم آروم شد و اصلا گریه نکرد. چیزاشی من میگم شاید علمی نباشن ولی واقعا چشم خوردن و چشم زخم حقیقت داره. دیگه خرافات مربوط به مرگ و زندگی پس از آن. احترام به مکانهای خاص. برخی روستاییان اعتقاد دارند که برخی مکانها مقدس هستند و بی احترامی با آنها باعث بدبختی می شوند و این رو واقعا درست میگه. در منطقه دودرا یک سنگی هستش به نام برد دالو و باور دارن اگر به این سنگ سلام نکنیم موقع برگشت دچار حادثه میشی و با ماشین تصادف میکنی. یاد یه خاطره افتادم که انشالله بعداً واسهتون میگم. باور به این که روح مردگان در کنار خانوادهشان باقی میماند و باید برای آرامش آنها مراسم خاصی انجام داد. خرافات مربوط به کشاورزی و دامداری. اعتقاد به تأثیر دعاها و طلسم‌ها بر رشد محصولات کشاورزی و زاد و ولد دامها. حالا تا اینجا به سوال اصلی که چرا خرافات در جوامع روستایی و شاهی رواج دارند میرسیم. میخوایم جواب بدیم. خب اولین دلیلش کمبود دسترسی به علم و آموزش هستش. در بسیاری از مناطق روستایی مردم به منابع علمی و آموزشی کمتری دسترسی دارند. بنابراین بیشتر به باورهای سنتی و آنچه از گذشته آموخته‌اند تکیه می‌کنند. تأثیر فرهنگ و مذهب. در بسیاری از موارد خرافات با عقاید مذهبی ترکیب شده‌اند و به بخشی از فرهنگ عمومی تبدیل شدند. دلیل بعدی نیاز به کنترل بر ناشناخته‌ها هستش.
انسان ها به طور طبیعی از ناشناخته ها می ترسند. خرافات به مردم کمک می کند تا برای پدیده هایی که توضیحی ندارند دلیل پیدا کنند. مثل همون خورشید گرفتگی که قبلا در زمانی که حالا پایه علمی نداشت و دلیل علمی وجود نداشت و مردم نمیدونستن دلیل علمیشو، باور داشتن که خورشید گرفتگی باعث بدشگونی و بدشانسی میشه و سعی میکردن پیش جادوگران و دعانویسان برن تا از این بدشانسی و بدشگونی نجات پیدا کنن و دور بمونن. ولی حالا چه دلیل علمی داره، کسی همچین کاری رو انجام نمیده. نقش داستان‌ها و افسانه‌ها، حکایت‌ها و قصه‌های سنتی که در میان نسل‌ها نقش شده‌اند باعث تقویت خرافات می‌شوند. و دلیل بعدی، تأثیرات خرافات بر زندگی مردم. حالا گزینه بعدیش، مبحث بعدی البته، الف، تأثیرات مثبت، ایجاد حس همبستگی اجتماعی در جامعه، یعنی برگزاری مراسمات جمعی که باعث نزدیک شدن و افراد میشه. ایجاد حس آرامش و کنترل بر زندگی در مواجهه با ناشناخته ها. حالا تأثیرات منفیش، ایجاد ترس و اضطراب غیر ضروری. برخی باورها باعث ترس بیدلیل از رویدادهای طبیعی و زندگی روزمره می شوند. تأثیر منفی دیگه، مانع پیشرفت علمی میشه. تکیه بر درمانهای خرافی می تواند مانع از مراجعه پزشک و دریافت درمان علمی شود. سوء استفاده از مردم، برخی افراد از اعتقادات خرافی سوء استفاده می کنند و با تظاهر به داشتن قدرت‌های ماورایی از دیگران پول می گیرند، مانند رمال‌ها و دعانویسان. چگونه می توان خرافات رو کاهش داد؟ افزایش آگاهی و آموزش از طریق ارائه آموزش‌های علمی در مدارس روستایی و عشایر. استفاده از رسانه‌ها برای اصلاح باورهای غلط. ترویج تفکر انتقادی در بین زبانان. جایگزین سنت‌های غیر علمی با روش‌های مدرن. حالا من واقعا نمیدونم، شاید شما هم در کشور خودتون از این جور چیزها دارین و خوشحال میشم خرافاتی که در کشورهای خودتون هست و باورهایی که دارید رو در قسمت نظرات بگید تا هم من و هم سایر بینندگان از اونها مطلع بشیم. من بیام دوششو حالا پهن کنم و بخوابم و فردا به احتمال زیاد باید مراسم تشییع جنازه اون دانش آموز همراه همکاران بریم. حالا قبل از اینکه این کار رو انجام بدم بذارید من چند تا سوال شما بینندگان عزیز رو جواب بدم. دوست عزیزی نوشته چرا با لباس میخوابی؟ من منظورش رو نفهمیدم. دوست عزیز دیگه نوشته شما معلم هستید و از دولت حقوق میگیرید؟ بله، من حدود 7 سالی هسته که سابقه کاری معلمی دارم و از دولتم حقوق میگیرم. در مورد اصغر از من سوال پرسیدین که آیا اصغرم معلم هستش، چون من رو فکر کنم داخل کانالش دیدین وقتی داخل شهر بازی همون شهر کودک بودیم.
ولی اصغر یکی از معلمان واقعا زحمتکش منطقه هستش و زمانی که من در منطقه دودراب بودم یکی از معلمان زیر نظر اصغر بودم و به مدرسه من حالا سر میزد و از پیشرفت تحصیلی دانش آموزان آگاه میشد. شما هم درخت بلوط دارید؟ بله، و اینکه حالا منطقه زاگرس نشین اکثر درخت هایی که در اونها وجود داره درخت بلوط هستش که متاسفانه به خاطر حالا زیاده خواهی افراد و اینکه بی‌مسئولیتی مردم این درختان روز به روز در حال کاهش هستند. بسیاری از روستاییان مرد به زندان می روند و ساختمان را به شما نشان می دهند، اما به نظر نمی رسد زندان باشد. خب من به این سوال پاسخ ندم بهتره، چون نمیخوام واسه من دردسر درست بشه. ولی اکثر این ویدیوها بر اساس فیلمنامه و سناریو پیش میرن. چرا تو دوربینت فقط مردا و تقریبا هیچ خانومی نمیبینی؟ خیلی کمتر باهاشون به اشتراک میذاری یا باهاشون حرف میزنی. خب وقتی خانومی یا دختری حاضر نباشه من باهاشون مصاحبه کنم و ازشون فیلم برداری کنم، اجازه ندارم اونها رو به شما یا هر کسی دیگه نشون بدم. فشار خون داری؟ نه، خدا رو شکر فشار خون اصلا ندارم. آیا همه شما باید مالیات بپردازید؟ ولی خب ما دو نوع مالیات داریم، مالیات مستقیم و غیر مستقیم، که حالا مالیات غیر مستقیم مالیاتی هستش از طریق خرید و فروش اقلام و مواد غذایی صورت میگیره و مالیات مستقیم هم کسانی هستن که حالا کارکنان دولت هستن یا اینکه گردش مالی حساب بانکیشون بسیار بالاست و دولت مقداری پول به عنوان مالیات از اونها میگیره. چرا گاز و برق نیست؟ آیا زیرساخت‌ها تخریب شده است؟ خیلی حالا این سوالو پرسیدیم، چیزی رو هم بهتون بگم. فردا باز هم مدارس با خاطر کمبود انرژی آب و گاز و برق تعطیل شده. متاسفانه مسئولین کشور موقع تابستون و چندین ماه پیش برق ذخیره شده کشور رو به سایر کشورهای همزبان میفرستاد و الان متاسفانه کمبود انرژی داریم. آیا اشاعره میتوانند خانه‌های خود را بدون نقض قوانین بسازند؟ خب دوستان، اشاعره واقعی کسانی هستند که به طبیعت آسیب نمیزنند و خونه‌ای درست نمی‌کنند و اگر خونه‌ای هم درست کنند با مواد طبیعی، یعنی سنگ، خاک و چیزهایی که در طبیعت یافت میشه میسازند.
چرا خانم‌های ایرانی با روسری و لباسش تمام روز می‌پوشند؟ خب این یکی از قوانین جمهوری اسلامی ایران هستش، ولی اجباری به پوشیدن چادر یا همون شنل مشکی وجود نداره. آیا درست است که والدین باید در بدو تولد برای پسر خود فرزند خود نام عربی انتخاب کنند؟ نه خیر، واقعا این گونه نیست و میتونه از اسمهای ایرانی استفاده کنن، مثل آریا، مثل کوروش و خیلی چیزهای دیگه، اسمهای دیگه. طیبه در چه شهر زندگی میکنه؟ در همین شهرستان لردگان زندگی میکنه. برای دانش آموز مقطع راهنمایی چه اتفاقی افتاد؟ متاسفانه در یکی از جاده‌های نزدیک به شهرستان لردگان در اثر تصادف فوت میکنه. نتیجه امتحانی که دادی کی میگیری؟ خب حدود 2 الی 3 ماه دیگه نتیجه امتحان رو اعلام میکنن. و اینکه واقعا عکس گل‌هایی که واسه من میفرستین خیلی قشنگه. من همه اونها رو واقعا نگاه میکنم و خوشحالم که چنین بینندگان عزیزی دارم. خب دیگه امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و پربرکتی داشته باشید. دوستتون دارم و خدا نگهدار.